سلام رفقا، چطورید؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدیم راجع به ایشون و رپ فارسی با همدیگه صحبت کنیم. حالا دلیل اینکه ایشون اومد توی ذهنمون که راجع به صحبت کنیم یعنی چگوارا چیه و اصلا چه ربطی به رپ داره. بریم با هم یه ویدیوی کوتاه ببینیم، بیایم که راجبش بتونم بهتر بهتون توضیح بدم. دیگه $2 میسوزه نسل بنده، کار من ایجاب میکنه بنویسم به سبک رفشه، بگم از اونی که گرونی روحش رو رنده کرده، یا از اون دریاچه هایی که شدن لنگ قطره. من باید مدعیشم جایی که حق جنده پوله، من باید نبشم نذارم وطن لا سکته بمونه، من باید باستم تو رو جلادی که تشنه خونه، شاید اینجوری حداقل بیگناه زنده بمونه. هی میزنم چک باشه هر جا سر حق باشه، جوونیام جنگی بودم پا تخمم هم نیده باشه، فرامنده شبیه حرفاشه مردونه گیلاچین دستاشه، بالا خواهمه بودم بالا چند تا خط مال من باشه، من مشتم خالی بود و پشتم خالی این آدم و روغم کشتن داری، هر که وصله ای چسبون داری مگه ما کیم که این همه دشمن داری، از وطن نوشتم فوشم دادن، از عشق فوشم دادن، از تنهایی میگفتم فوشم دادن، از محبت خارها فوشم دادن. خب دیدید این ویدیو رو؟ الان این کامنت ها رو با هم دیگه ببینیم. خب یکی از کامنت ها میگه از جلادهای تشنه خون انتقاد کردی، بعد خودت عکس یه جلاد خونخوار رو تابلو کردی زدی دیوار، عجیبه. یکی دیگه از دوستانم زده آقا فرعکس پشتت رو میشناسی، میدونی داستانش چیه و ارتباطش با فیدل کاسترو. دوست عزیزم، بنده کاملا چگوارا رو، البته کاملا در حد اطلاعات شخصی خودم، در حد اون کتابایی که خوندم و فیلمهایی که دیدم میشناسمش، اعتقاداتش رو خیلی قبول دارم و یک جورایی برای من یک اسطوره وطن پرستی این آدم. یک نفریه که من عکسش رو چاپ کردم گذاشتم اینجا که همیشه ببینمش و ایمان بیارم که راه درست حتی شاید جونت رو بگیره ولی موندگارت میکنه. حالا نمیدونم این کامنتی که شما گذاشتید طعنه است یا تأییده یا برای این گذاشتی که بخوای اطلاعات من رو بسنجی، ولی خب من چیزی که حالا چون که تا حدودی خودت رو هم میشناسم میدونم یک جاهایی خودت هم قبول داری چگوارا رو، ولی اگر طعنه آمیز این پستت، این کامنتی که برای من گذاشتی، حداقل یک بکاپی باید به گذشته خودت بزنی و بعد بیای این کامنت رو برای من بذاری. این دقیقا پست خودته که زدی اگر به مگس ها توانستی بفهمانی که گل ها بهتر از زباله هاست، به خائنین وطن هم میتوانی بفهمانی داشتن وطن بهتر از تاراجش است. اگر شما این آدم رو بخوای تکذیبش کنی، این پست داره چیز دیگه ای رو به من میگه، یعنی اینکه شما تکلیفت به خودت مشخص نیست. اگر هم حالا بابت دونستن اینکه من اطلاعاتش رو دارم که عکسش رو گذاشتم یا برای تاییدی که دمت گرم. دوست عزیز دیگری هم که کامنت گذاشته کلن 8 نفر فالوور داره، 346 نفر رو فالو کرده و هیچ پستی هم نداره و خب نمیدونم چرا آدم باید یک پیجی بسازه که فقط بخواد این اون رو بکوبه و از همه ایراد بگیره. حداقل 4 تا چیز وطن پرستی از خودت میذاشتی، 4 تا چیزی که آدم بفهمه طرفت کدوم بره و داری این کامنت رو برای حالا من یا امثال من یا هر کسی دیگه اصلا درست یا غلط داری میذاری. یک نوشته ای از خودت، یک عکسی، نمیدونم یک ویدیویی، طرفت رو حداقل من بدونم کی هستی که داری برای من کامنت میذاری، حالا چه منفی چه مثبت. بقیه دوستانی هم که کامنت گذاشته بودن زیر پست های من که دمشون گرم، واقعا کامنت های مشتی گذاشته بودن، تعریف کرده بودن و خب اونها رو خیلی واردشون نمیشم، لطف دوستان به منه. چرا من عکس این بزرگوار رو گذاشتم اینجا؟ چرا چگوارا رو انقدر دوستش دارم که عکسش رو زدم بالا سر تمام تجهیزاتم که اینها یه جورایی تمام علاقه منن تو این زندگی، یعنی تمام اوقات فراغت من اینجا داره میگذره. چرا باید عکس چگوارا باشه؟ چون که شاید من عقیده راه این دوستمون رو خیلی دوست دارم، یعنی زندگی نامش رو وقتی که میخونم میبینم این چقدر راهش درسته، چقدر راه شبیه منه. شاید وقتی که راهش رو دیدم من کاری به خود شخص ندارم، من راهی رو که شخص رفته رو دارم میبینم. چقدر دوست داشتم که جاش بودم، چقدر قشنگ میشد که رپرای ما، آدمهایی که توی کشور ما هن مثل چگوارا دنبال این باشن که سیستمی که داره خرابکاری میکنه رو عوض کنن.
چه گوارا از جامعه فقیری نیومده بود، یه بچه پولدار بود، پزشک بود و مشکل به شدت حاد آسم هم داشت و اصلا بدنی قابلیت جنگیدن رو نداشت، ولی تبدیل شد به یک جنگجویی که جلوی سیستم، جلوی دولت‌هایی که داشتن فقر رو می آوردن، داشتن شیره وجود آدم‌ها رو یه جورایی میمکیدن، جلوی اینها وایستاد. چرا این کار رو باید چه گوارا بکنه؟ چرا باید خب مثل خیلی دیگه بگه آقا به من ربطی نداره، جوونه داره میره کف خیابون میمیره دیگه، اگر خودش بخواد میتونه از حقش دفاع کنه، من چرا باید از حق بقیه دفاع کنم؟ ولی خب چه گوارا اینجوری نبود. خب چه ربطی چه گوارا به رپ داره؟ حالا رپ فارسی یا رپ خارجی؟ اون اصول راه چیه؟ اصلا رسالت رپ چیه؟ رسالت رپ میگه شما وقتی که داری ظلم رو میبینی باید جلوش وایسی، باید خشم خودت رو یه جورایی ابراز کنی و خب چه گوارا با جنگیدن این خشمش رو ابراز کرد، جلوی ظلم وایساد. وقتی که رفت جلوی باتیستا که اون زمان داشت از مردم خودش، یعنی ضحاک زمانه خودش بود، یه جورایی از مردم سوء استفاده میکرد، جلوش وایساد، رفت جنگید، تمام سختی‌های این هدفش رو هم به جونش خرید، یعنی تا پای مرگ، پای اون راهش، پای اون حرفش وایساد. مثل خیلی از رپرهای ما که این کارو کردن و الان داریم خب نمونهشو میبینیم. خیلی از رپرهای ما که مجبور به ترک وطن شدن، خیلی از رپرهای ما که جونشون رو از دست دادن، یا حالا فقط رپر رو نگیم، خیلی از بچه‌های ما، جوونهای ما که جلوی ظلم خواستن وایسن، حالا جونشون رو فدا کردن، سلامتیشون رو فدا کردن، یا خیلی چیزهای دیگه. ببین ربطی هم نداره ها که من با حکومت خودم فقط درگیر شم، یا با کیس‌هایی، یا با شخص‌ها یا جمهوری‌های دیگه‌ای که بخوان داخل مملکت من خرابکاری بکنن. هر کی تو این شرایط خودش رو یه جوری آروم میکنه. خب منم مینویسم، میخونم، برای مردمم، برای کشورم، منم اینجوری آروم میشم. امیدوارم هرچی زودتر این جنگ نفرین شده تموم بشه و حال دل مردمم کنار هم خوب باشه. هم خودی ها همونه که دشمنن زدن، چه گندی به کشورم زدن، یه بغض تخمی زیر گرمو چسبید. هر دفعه من نوشتم از وطن، از جنگ به ترسیم یا بینونی، از قتل و تجاوز یا ویرونی. یه رو بالاخره تشیق خدا رو میگیرم اگه چه خبتی کرده بود ایرونی ها. یه رو مسته گرونی، یه رو منگ جنگ که امیدایی لا این سکم ابس رفت. عمر شنیدیم امر کنی اطاعت کنیم، این بارو تو بشنو بزا من بگم حالا که اون بالا بده تاثیر، حالا که این همه مردن و چپت هم نی، حالا که عدالت کشک و حقت پشت دیگه باس به ترس این لب از چی. بیبی عمرشو داد پای تکلیف، دو واسنبه ها بود تو هر پر تصویش. حالا یکی مولا مرز آوار است و یکی دیگمون هم این روزا رده از تیغ، یکی دیگمون زیر بمبه، یکی دیگمون زیر خاک، یکی دیگمون بچهش جلوشون داد ریدم تو این زمین پاکت. دشمن میگه اومدم از مردم ایران دفاع کنم. اوکی اومدی دفاع کنی، پس چرا این اژدها هنوز سالم سر اصلیش؟ فقط اینو به من بگو. بدترین اتفاقی که این وسط داره میفته اینه که هم دشمنه، هم خودی دشمنه، هم از غریبه ها داریم میخوریم، هم از دولت و پلیس و سپاه. امیدوارم که هرچی زودتر یه اتفاق قشنگ توی مملکتمون بیفته. فکر میکنم توی این کار هم خیلی به صراحت گفته باشم که آقا من تکلیفم چیه، کدوم ور داستان وایسادم. من رپر نه موافق کسایی هم که قراره تجاوز کنن به خاکم، حالا میخواد اسرائیل باشه، میخواد آمریکا باشه یا هر جای دیگه باشه. نه موافق کسایی هم که داخل ایرانن و خودی ها دارن، یعنی کسایی که داخل ایران دارن حکومت میکنن به خاکم، به جوونام تجاوز کنن، حالا چه تجاوز جسمی، چه روحی، چه مالی. یعنی همه اینها کنار همه، نمیتونن این ستا رو از همدیگه جدا کنن، چون همش داره آسیب میزنه به پایه های اصلی ایران، هم داره آسیب میزنه. و فکر میکنم جزء کسایی هستم که تا اینجای داستان، یعنی تا اینجایی که هستیم توی کارام همه چیز رو ثابت کرده باشم، پس نیازی نیست که اون کامنت ها رو بذارید. حالا یکی از این دوستان هم که از نزدیک ما رو میشناسه، خیلی جالب بود واسم که بیاد یک همچین کامنتی برای من بذاره. قشنگ نیست یه همچین کارایی بکنیم، یعنی هی انگ چسبوندن، وصل چسبوندن. چرا؟ چون چه گوارا بالا سر اتاق منه. من راه این آقا رو قبول دارم. این آقا وایساد، جلوی ظلم وایساد، جونش هم پای ظلم داد. موقعی که رسید به هدفش، موقعی که میتونست وزیر باشه، میتونست رئیس بانک باشه، با اینکه شد، میدونی اون صندلی رو ول کرد، بلند شد دوباره رفت جنگید. ولی خب متاسفانه پشتشو خالی کردن.
مردمی که این به خاطرشون رفت جنگید، این جای قشنگ داستانه که این تاریخه توی ایران هم هی داره تکرار میشه. یعنی من توی اتفاقهای مختلفی که برای ایرانمون داره میفته دارم میبینم که مردم چقدر قشنگ پشت اون کسایی که باهاشونن رو خالی میکنن و چقدر راحت فریب اخبار و رسانه ها رو دارن میخورن. آقای فلانی یک روز میاد، یک روز خانم فلانی میاد و اینها میشن سرکرده های گروهک های سیاسی ما و تماما میبینی برای اینن که یک صدایی رو بیارن بلش کنن و بعد خودشون خفه کنن، یعنی صاحب صداها رو خفه کنن، کسایی که میتونن به ایرانمون یه تکونی بدن رو خفه کنن و متاسفانه ما مردم همیشه گول این آدم ها رو میخوریم. این آقا هم گول همین آدم ها رو خورد، اومد جنگید و تهش هم کشتنش، کلی جونش رو در معرض خطر گذاشت و بعدش همون سیاست هایی که در این آقا باهاشون جنگید که همونها این همه تبلیغات منفی براش کردن، نمیدونم قتلای دست جمعی رو بهش مرتبط کردن، بهش گفتن تو مرتبط بودی یعنی با این قتلای دست جمعی یا خیلی چیزهای دیگه، همونا براشن عکسش رو کردن تیشرت یا خیلی چیزهای دیگه و برای به دست آوردن سود بیشتر فروختنش، یعنی حتی دشمن خودشون رو هم فروختن. I have a case right over here. It's called Gulf of America. یه کمی تاریخو بخون تا بشه ذهنت باز که از قبل میلاد مسیح اون خلیج اسمش فارس. یه چیزی بزن بی قاطی تا بشه ذهنت باز که تو که کل قصات گرفته از استبداد. شما خیلی تازه ای واسه فارس گفتن کتیبه حقوق بشرتونم از ماسکودن. زمانی کوروش آسمون و کتیبه رو نوشته اجداد اروپایی از زنا و مار مردن. ببین ایرانمون یه رو بوده خیلی پهناور، تو کل کتب قدیمی نوشته دربارش. زده تیکه تیکش کنی سیاستی مثل اجداد کسی ده همینه برنامت. ببین خلیج فارس همیشه فارس از اول اسمش بوده، برو یکم تاریخو بخون. نه تو نه هیچ کس دیگه اجازه نداره که یه تیکه از خاک منو بخواد بگیره، چه داخلی چه خارجی. فکر میکنم با صراحت کامل توی این کارم هم گفتم. ببین برای من شرق و غرب نداره، آمریکا نداره، داخلی و خارجی نداره. هر کسی بخواد ذره‌ای به خاک من تعرض کنه، هر کسی بخواد ظلمش رو وارد کشور من بکنه، به مردمم، به خاکم، برای من دشمن محسوب میشه. یعنی این نیست که بگم آی چون من با سیاست‌های داخلی مخالفم الان دست دوستی میدم با آمریکا که بگه خلیج فارس رو نمیدونم ربط میدم به خودم، نمیدونم دست میدم با اسرائیل که قراره کشورم رو بزنه. چون که ما اگر یک کوچولو تاریخمون رو بخونیم میبینیم همیشه هر سیاست خارجی که دخالت کرده توی تاریخ ما هیچ چیش برای مردم ما نبوده، یعنی هیچ سودی برای مردم ما اون وسط در نظر گرفته نشده، فقط اومده که خاک ما رو تیکه تیکه کنه یا یه جورایی اون خاک رو برای خودش بکنه، اون دارایی های اون خاک رو برای خودش بکنه، حالا یا قراردادهایی ببنده یا اون خاک رو بتونه یه جورایی زیر سلطه خودش قرار بده و این هیچ موقع برای ما سود نداشته. من ایرانی اگر درسته تحت فشارم، مشکل دارم با نظامی که داخل هست و خیلی داره اذیتم میکنه، ولی اگر بخوام دلم خوش باشه به اینکه آمریکا بیاد درستش کنه ول مثلا نظر شخصی منه ها، شاید خیلی الان بیان جلوی همین حرف من وایسن بگن آی تو نمیدونم وطن فروشی، با اینکه خیلی از این انگ ها هم زدن من کاملا طرفم هم مشخصه، یعنی میتونید هم ویدیو یوتیوب رو ببینید هم شعرامو یه ذره با دقت بیشتری گوش کنید و طرفم رو کاملا ببینید. من طرفدار هیچ حزبی به شخصه نیستم، فقط طرفدار مردمم، یعنی طرف خوب مردمم. اینو نمیخوام که چه داخلی چه خارجی به مردمم ظلم بگن و این دقیقاً راه این آقایی بود که خیلی الان مقابلش وایسادن. و یک چیز خیلی جالبی رو هم بگم که بله بعد از جنگ، بعد از انقلابشون که به ثمر رسید، یک سری از اعدام‌ها بود، یک سری اعدام‌های دست جمعی بود، ولی خب این اعدام‌ها چی بود؟ این اعدام‌ها تمام جلادها، تمام نمیدونم کسایی که به مردم ظلم کرده بودن، بله پای چوبه دار هم رفتن. اگر الان خودمون رو بذاریم جای چگوارا، الان یک نفری بلند میشه به اسم، حالا یه اسم ایرانی میگم، کاوه آهنگر،
حالا کاوه آهنگر یک مقدار زندگی نامش با چگوارا فرق میکرده. اینکه کاوه آهنگر از تو فقر میاد و چگوارا از توی ثروت میاد و یه همچین کاری رو میکنه، این یکی از بزرگترین تفاوت‌هاشونه. یک کاوه آهنگری بلند میشه میاد و برای ایران بجنگه. آیا این نظامی که این همه آدم کشته رو خود توی ایرانی که مخالفش هستی دوست داری به راحتی رهاش کنن یا دوست داری که همین اتفاقات براش بیفته؟ من اصلا مدافع چیز نیستم، مدافع آدم کشی نیستم، یعنی اصلا این آدم کشی و اعدام رو دوست ندارم. من نه قبولش میکنم نه تکذیبش میکنم، چون در جایگاهی نیستم که بخوام این حرف رو بزنم و همیشه هم مخالف خشونتم. ولی یک جاهایی باید خشونت باشه. وقتی که ظلمی داره به کسی میشه، به شخصی میشه، باید خشونت بیاد وسط. اگر با صلح کنار نمیره اون ظلم، باید با خشونت بره کنار. شم شدم نور بدم باد شدن وزیدن، اگه برگ دارن و گل دادم من خاک شدم ندیدن. یه چاکر بی مواجب شدم ولی مارودن ندیدم تو آسفینم خزیدم. همه چی دونم کار ولد کلن، منطق چیه زیر بار نرم بردن. من ته روشن فکر ولی چپ میکنم برکی به باورم گفت. یارو روشن فکر با یه دیده تیره، به چلونیش کم 2 کیلو شیره میده. افتاده به جون گاوه نر تو استبل و خدا رو منکر میشه واسه که شیر نمیده. یه منطق گن داره پشت افکارشونی که عجویات خوب جاش تو اخباره. اینا جمعنی من دنبال ودا گفتنم، منم زبان سرخم که 100 تا سر داره. کاملا با صراحت کامل دارم توی این کارم هم میگم گول اخبار رو نخورید و هر کسی با هر سیاستی که میاد جلوتون با استبداد میخواد جلوی منطق شما وایسته و وادارتون کنه به قبول کردن حالا یک حزب، یک شخص یا هر چیزی، گولش رو نخورید و امیدوارم که مملکتمون خیلی زودتر از این شرایط در بیاد و یه مملکت درست حسابی بشه، چه برای ماهایی که خارجیم چه برای دوستانمون که داخل ایرانن. یه جوری بشه که ما دوباره بتونیم برگردیم داخل کشورمون و این همه حسرت و عقده‌ای که الان توی این چند ساله بهمون وارد شده رو بتونیم یه جوری نمیتونیم فراموش کنیم ولی بتونیم یک مقدار ترمیمش کنیم. دوستانی هم که داخل ایرانن این همه فشار مالی و فکری و عصبی که روشون بوده رو بتونن یک مقدار ترمیمش کنن و یک زندگی خوب کنار همدیگه بتونیم داشته باشیم. دوستتون دارم از راه دور، میبوسمتون، شما رو به دست تقدیر میسپارم و امیدوارم که تقدیر براتون روزای خوبی رو رقم بزنه.